مسئله 460. توی این مسئله خرپای سه‌بعدی داده شده. میگه این خرپای سه‌بعدی داره نیروی 5 کیلونیوتن رو تحمل میکنه. این نیروی 5 کیلونیوتن هم توسط این سه تا کابل AB، AF و AI داره به خرپا وارد میشه. مقدار نیرو رو توی عضو BE، یعنی توی این عضو میخواد به دست بیاریم. خب ابتدا بریم نیرو توی کابل ها پیدا بکنیم. برای اینکه نیرو توی کابل ها پیدا بکنیم، من مختصات کابل ها رو برای خاطر اینکه جهت نیروش رو پیدا بکنم مینویسم. خب اول میرم سراغ کابل AI. توی کابل AI من اگر رابطه کابل AI رو بنویسم، یعنی از نقطه A به سمت نقطه E حرکت بکنم، کابل AI به اندازه 36 صدم در جهت منفی X بایستی عقب برم. پس میذارم منهای 36 صدم I و ضمناً در جهت Y هم لازمه که به مقدار 0.3 متر به سمت منهای Y حرکت کنم. پس منهای با 0.3 J، منهای 0.3 J، و در جهت Z هم به مقدار 44 صدم رو به سمت بالا برم. پس به اضافه با 44 صدم K. خب اگر اندازه بردار AI رو حساب بکنیم، اندازه بردار AI میشه رادیکال 36 صدم به توان 2، 0.3 به توان 2 و 44 صدم به توان 2. اندازه بردار آبی رو اگر حساب بکنیم میشه ممیز 64 صدم. خب اندازه بردار رو وقتی حساب کردم، حالا میتونم نیرو توی کابل AI بنویسم. پس می‌نویسم زیرش FAI به صورت برداری اگر بنویسم میشه 36 صدم تقسیم بر 64 صدم، یعنی که میشه مقدار نیروی توی عضو AI ضرب در 36 صدم تقسیم بر 64 صدم میشود منهای 56 صدم. منهای 56 صدم I برای مؤلفه J میشه 0.3 به 64 صدم. پس میشه منهای 47 صدم J و 44 صدم رو تقسیم بکنیم به 64 صدم هم میشه به اضافه 68 صدم K، ممیز 68 صدم K. خب این مال نیروی AI. خرپا چون متقارن هست، نیروی AF هم به همین ترتیب هست. یعنی ما اینجا نیروی AI رو داریم، نیروی AF هم به همین ترتیب هست، چون خرپا کاملا روی صفحه XZ قرار داره. پس من میتونم FAF رو هم به همین ترتیب بنویسم. فقط حواسم به علامت بردار یکه هاش بایستی باشه. مقدار نیروی FAF میشود اندازش FAF ضرب در، خب در جهت Xش که با AI یکی هست، پس منهای 56 صدم I. در جهت Yش AI منفی بوده، AF مثبت بایستی باشه، پس میشه به اضافه با 47 صدم J. و در جهت Zش هم که AI و AF مثل هم هستند، پس به اضافه با 68 صدم K. خب این نیروی AI و نیروی AF. خب حالا بریم بردار آبی رو پیدا کنیم، چون آبی متفاوت است. بردار آبی رو برم پیدا بکنم. بردار آبی، خب بردار آبی از نقطه A 36 صدم در جهت X جلوتر هست، پس 36 صدم I. در جهت Y اصلا هیچ تغییری نداره. نقطه آبی روی یک صفحه هستن، روی صفحه XZ هستن، پس در جهت Y هیچی نداریم، هیچ حرکتی نداریم. و در جهت Z یه 440 یه 360 بایستی بیایم بالا تا به نقطه B برسیم. 440 و 360 هم میشود 800، پس به اضافه با 8 K. به اضافه با 8 K. این مال بردار آبی. حالا اندازه آبی رو حساب میکنیم. اندازه آبی رو حساب کنیم. من این علامت بردار رو از اینجا بردارم، اندازه رو بردارم که اشتباه نشه. پس بردار آبی رو نوشتیم. حالا اندازه آبی رو به دست میارم، میشود رادیکال 36 صدم به توان 2 به اضافه 8 به توان 2. اگر این رو حساب بکنیم
اندازه بردار آبی می شود ممیز 88. خب حالا میتونم بردار نیروی آبی رو بنویسم. F آبی می شود اندازه نیروی آبی ضرب در بردار یکش رو هم داریم 36 صدم تقسیم بر اندازه بردار یک و 8 دهم تقسیم بر اندازه بردار یک. F آبی میشه 41 صدم آی به اضافه با 91 صدم کی. خب این هم مال F آبی. خب حالا که این بردارها رو پیدا کردم میتونم بیام و برای نقطه آ من تعادل بنویسم. برای نقطه آ اگر تعادل بنویسیم چی به دست میاد؟ میتونیم بریم تو نقطه آ یه تعادل در جهت x بنویسیم. یعنی بنویسیم برای نقطه آ این نقطه سیگما اف ایکس برابر با 0. خب در جهت x ما چیا رو داریم؟ یه مؤلفه x آبی خواهد داشت و دو تا مؤلفه x هم آی و آف خواهد داشت که اینها بایستی با هم برابر باشن. خب در جهت x آبی 41 صدم هست، پس ممیز 41 صدم f آبی بایستی با این دوتا برابر باشه، چون این دوتا با هم مساوی هستن دیگه. نیروی توی آی و نیروی توی آف با هم مساوی هستن به خاطر تقارن خط. پس دو تا اف دو ضرب در اف آی بذاریم اف آی. خب این یه رابطه یه رابطه دیگه بنویسم سیگما اف زد مساویه با 0. در جهت زد چی داریم؟ ما یه 5 کیلونیوتن رو به پایین داریم و رو به بالا چی داریم؟ یه دونه مؤلفه زد اف آبی رو داریم که مؤلفه زدش 8 دهم هست. ببخشید 91 صدم ضرب در آبی هست. اینجا هم در جهت x لازم بود که من مؤلفه ها رو درستش بکنم. خب در جهت x یه 41 صدم f آبی داشتیم. f آبی مؤلفه xش این بود و این بایستی با مؤلفه های x f آی و آف برابر باشه. منتهاش دوتاش چون دوتا با هم برابر هستن، پس 2 ضرب در آی مؤلفه xش رو کجا داریم؟ اینه 56 صدم. 56 صدم f آی میشه مؤلفه xش، پس ضرب در 56 صدم هم اینجا لازم داشت. خب این مال جهت x. میتونم سادش هم بکنم این مقدار رو. اگه سادش بکنیم میشود ممیز 41 صدم f آبی برابر با 1 ممیز 12 صدم f آی. خب این یه رابطه به درد بخور. بریم سراغ رابطه سیگما اف زد. اگر سیگما اف زد رو مساوی 0 قرار بدم چی به من میده؟ یه 5 کیلونیوتن رو به پایین دارم، رو به بالا مؤلفه زد اف آبی رو دارم. اف آبی مؤلفه زدش 91 صدم هست، پس میشه اف آبی ضرب در 91 صدم رو به بالا. این دوتا هم مؤلفه زد دارن، پس به اضافه با دوتا مؤلفه زد اف آی. مؤلفه زد اف آی این 68 صدم هست، پس به اضافه دوتا اف آی ضرب در 68 صدم. خب این هم تعادل در جهت زد ما. خب اگر که من این دوتا معادله رو حل بکنم، یا به اصطلاح مثلا میگم از بالایی اف آی رو به دست بیارم توی پایینی قرار بدم. اگر از بالایی اف آی رو به دست بیاریم و توی پایینی قرار بدیم میتونیم اف آبی رو به دست بیاریم. پس می نویسم 5 مساویه با اف آبی ضرب در 91 صدم به اضافه 2 ضرب در 68 صدم ضرب در به جای اف آی از بالا مقدار رو قرار میدم. میشه ضرب در ممیز 41 صدم اف آبی تقسیم بر 1 ممیز 12. به جای اف آی از رابطه بالایی جایگذاری کردم. خب میتونم از این رابطه مقدار اف آبی رو به دست بیاریم. مقدار اف آبی در میاد 3 ممیز 55 صدم کیلونیوتن. خب این مقدار اف آبی که لازمش داریم برای مرحله بعد. توی مرحله بعد من میام سراغ نقطه B.
توی نقطه B حالا چه اتفاقی افتاده؟ ما یه اف آبی داریم که الان مقدارش رو به دست آوردیم 3/55. 3/55. این مقدار اف آب. دیگه چی داریم توی گره B؟ توی گره B ما 4 تا دونه نیرو هم داریم. این نیروی BC رو داریم، نیروی DB رو داریم، نیروی EB رو داریم و نیروی EB رو FB رو داریم. این 4 تا نیرو داریم. منتهاش به خاطر تقارن میدونیم که نیرو تو عضو CB با عضو BD با هم برابره. همینطور نیرو تو عضو EB با عضو FB هم با هم برابره. اینها رو میدونیم به خاطر تقارن. خب میام برای گره B این بار تعادل مینویسم. پس برای اینکه گره B رو تعادل بنویسیم ما نیاز داریم که دوباره بردارهای یکه مربوط به BC، BD، BE و BF رو به دست بریم. پس من تابلو رو پاک میکنم این قسمت رو و مجدد شروع میکنم برای این گره B مقادیر رو حساب کردن. منتهاش فقط این دفعه میدونم که نیرو توی عضو آبی برابر 3/55 هست. خب این 3/55 رو داشته باشیم تا بریم سراغ گره B. 3/55 رو فراموش نکنیم تا بریم سراغ گره B. خب اینجاها رو من پاک کنم که تابلو تمیز بشه. خیلی خوب. توی گره B چه خبره؟ 4 تا دونه نیرو هست و یک نیرو هم کابل آبی داره که مقدار نیرو تو کابل آبی 3/55. خب حالا میرم سراغ عضوهای BC، BD، BE و EBF. خب یکیش رو بنویسم. من میام سراغ مثلا عضو BC. عضو BC رو بنویسیم ببینیم بردار BC چی میشه. بردار BC رو اگر بخوام بنویسم از نقطه B من بایستی 2 تا 360 یعنی 72 متر به سمت جهت منفی یا خلاف آی ها برم. پس منهای 72 آی و بایستی در جهت وای هم به مقدار 0.3 حرکت بکنم. پس به اضافه 0.3 J و در جهت Z هم به مقدار 36 بالا برم. پس میشه به اضافه با ممیز 36 K. خب این بردار BC. اندازه بردار BC رو حساب کنم میشود رادیکال 72 به توان 2، 0.3 به توان 2 و 36 به توان 2. اندازه این بردار رو اگر حساب کنیم میشود ممیز 86. خب حالا میتونم FBC رو کامل بنویسم. مینویسم FBC به صورت برداری برابر با مقدار نیرو توی BC ضرب داره. خب هر کدوم از این مؤلفه ها رو تقسیم بر بردار یکش میکنم. برای قسمت آی میشه منهای 84 آی. برای قسمت جی میشه به اضافه با 35 جی و برای قسمت کی میشه ممیز 42 کی. پس تک تک مؤلفه ها رو تقسیم بر اندازه بردار کردم تا بردار یکش به دست بیاد و ضرب در مقدار نیرو کردم. این FBC. خب برای FBD به چه شکلی هست؟ FBD میدونیم که FBD با FBC از لحاظ مقدار برابره ولی از لحاظ جهت هم خیلی به هم شبیه هستن چون تمام اعداد کاملا متقارن هستن. تنها تفاوتی که دارن اینه که در جهت Y نقطه D معکوس شده نسبت به نقطه C. بقیه اطلاعاتش یکیه. پس من میتونم همین عدد رو برای FBD بنویسم ممیز 84 آی. فقط به جای قسمت جیش منها میذارم منهای 35 J و به اضافه 42 K. برای نقطه BE هم به همین ترتیب هست. یعنی همه چیز متقارنه. مشابه D هست. نقطه E فقط در جهت Z به جای اینکه رو به بالا رفته باشیم رو به پایین اومدیم. پس من اینجا میتونم بنویسم FBE به چه شکلی هست؟ FBE میشه مقدار BE ضرب داره. خب در جهت Xش که مثل نقطه D هست 84 آی. در جهت Jش مثل نقطه D هست. پس منهای با
35 جی فقط در جهت زدش منفی است، منهای 42 کی. خب برای f BF هم به همین ترتیب، f BF هم به همین ترتیب میتونم بنویسم مقدار نیرو ضرب در خب xش که همون قبلیه است ممیز 84 آی، وایش در جهت مثبت هست پس مثبت 35 جی و زدش هم در جهت منفی منهای با 42 کی. خب این هم نیروهای BC, BD, BE و BF. ضمناً میدونیم که F BC با F BD با هم برابر و میدونیم که F BE هم با F BF با هم برابره. پس به خاطر تقارن این نیروها توی این اعضای متقارن دوتا با هم برابره و نیرو توی اعضای متقارن پایین هم با هم برابره. خب حالا مجدد میرم تعادل مینویسم برای نقطه B. تعادل رو در چه جهتی بنویسیم تو نقطه B؟ یه تعادل در جهت X بنویسیم توی نقطه B. خب سیگما Fx برابر با 0. اگر سیگما Fx بنویسیم مؤلفه X این نیروی آبی بایستی با مؤلفه های X اون 4 تا نیرو با هم برابر باشه. من آبی رو مجدد بنویسم چون پاکش کردم. F آبی رو مجدد اینجا بنویسمش. F آبی مؤلفه هاش چی بود؟ برابر بود با مقدار نیرو ضرب در F آبی ضرب در 42 آی ممیز 42 آی به اضافه با 91 کی به اضافه 91 کی. این مؤلفه این در اصل مقدار نیروی F آبی بود که پاکش کردیم. خب حالا در جهت X تعادل رو شروع میکنم به نوشتن. خب در جهت X ما مؤلفه X F آبی رو داریم، پس میذارم ممیز 42 ضرب در F آبی رو هم مقدارش رو داریم 3 ممیز 55 ضرب در 3 ممیز 55 مساوی است. خب دیگه چی داریم؟ دو تا دونه نیرو این بالا داریم که با هم برابرن، دو تا نیرو هم این پایین داریم که با هم برابرن. پس میذارم دو تا FBC با FBD با هم برابره، به جای BD هم گذاشتم BC. دو تا FBC ضرب داره مؤلفه‌شون FBC در جهت‌های مؤلفه‌شون ضریبش 84 هست، پس ضرب در 84 به اضافه خب دو تا مؤلفه هم این پایین داریم که مربوط به BF و BE میشه، پس به اضافه دو تا FBE که یعنی BE و BF با هم برابره، دو تا FBE مؤلفه X شون هم که چند ممیز 84 پس ضرب در 84. خب این یه رابطه منتهاش این رابطه تو دلش FBE رو داره که مورد نظر ماست، به اضافه FBC رو هم داره که اون مورد نیاز ما نیست ولی خب اون هم تو این رابطه هست. خب یه رابطه دیگه می نویسم، میام از رابطه سیگما FZ استفاده میکنم و مساوی 0 قرار میدم. سیگما FZ تو نقطه B اگر بنویسیم به چه شکلی هست؟ خب یه مؤلفه عمودی رو به پایین داریم که مربوط به آبی هست. خب مؤلفه عمودی رو به پایینش این مقداره، پس میشه ممیز 91 ضرب در 3 ممیز 55 مقدار F آبی رو به پایین. دو تا مؤلفه هم این بالا داریم که اینها هم رو به پایین هست، پس به اضافه با دو تا FBC ضرب در مؤلفه عمودشون 42 هست ضریبش ضرب در 42 و اینها بایستی با مؤلفه های رو به بالای این دو تا پایینی ها برابر باشن، پس مساویه با دو تا FBE مؤلفه رو به بالاشون هم ممیز 42 هست ممیز 42 هست. خب الان دو تا رابطه داریم و دو تا مجهوله ما چی هست؟ FBC هست و FBE. تو رابطه پایین هم FBC و FBE هست. منتهاش ما چی رو لازم داریم؟ ما مقدار صورت سوال از ما FBE رو میخواد، نیرو تو عضو BE رو لازم داریم. خب اگر نیرو تو عضو BE رو لازم داریم از بالایی BF رو BC رو حساب میکنیم توی پایینی قرار میدیم. یعنی من میتونم از بالایی بنویسم، از بالایی پس این زیر مینویسم، از بالایی مینویسم که
FBC می شود چند؟ FBC میشه ممیز 42 صدم ضرب در 3 ممیز 55 3 ممیز 55 منهای با 2 تا FBE ضرب در ممیز 84 صدم تقسیم بر ممیز 42 صدم تقسیم بر FBC تقسیم بر 2 ضرب در ممیز 84 صدم، یعنی این ضرایب BC. اینجوری FBC به دست اومد و جایگذاری میکنم توی رابطه بالایی، جایگذاری میکنم به جای مقدار BC توی این رابطه و میتونم FBE رو به دست بیارم. اگر FBE رو مقدارش رو به دست بیارید، من یه مرتبه جوابش رو مینویسم. اگر FBE رو مقدارش رو به دست بیارید، مقدارش میشه 2 ممیز 36 صدم کیلو نیوتن. جایگذاری شده توی رابطه پایین، مقدار FBE رو به ما میده که میشه 2 ممیز 36 صدم.